کتاب صوتی قدرت نامحدود اثر آنتونی رابینز به صورت رایگان از تیم ای پلاس تقدیم شما عزیزان می گردد. در زمینه اهمیت الگو برداری صحبت کرده ایم. الگو برداری از برتری ها توسط سرمشق قرار دادن اعتقادات شروع می شود. وقت زیادی برای الگو برداری لازم است، اما می توانید با مطالعه، شنیدن، اندیشیدن در مورد اعتقادات تمام افراد موفق در این سیاره الگو برداری کنید. وقتی که جی پل گتی وارد زندگی شد، ذهنش را برای کشف اعتقادات افراد موفق آماده ساخت و از آنها الگو برداری کرد. می توانید با خواندن سرگذشت او و بزرگترین رهبران موفق دنیا از اعتقاداتشان الگو برداری کنید. کتابخانه ها مملو از کتاب هایی است که می توانید پاسخ سوالاتتان را در مورد نتیجه دلخواهتان پیدا کنید. اعتقادات از کجا پیدا شدند؟ آیا آنها را از کوچه و خیابان گرفته اید یا از رادیو و تلویزیون؟ آیا منشأ اعتقاد شما سخنرانی‌های بلند و طولانی است؟ اگر می‌خواهید موفق باشید، عاقلانه ترین راه این است که اعتقاداتتان را دقیقاً انتخاب کنید، نه اینکه همچون تکه کاغذی که با هر وزش باد به این سو و آن سو می‌رود سرگردان باشید و هر نظری را که گفته شد بپذیرید. بسیار اهمیت دارد که بدانیم استعدادهای بالقوه‌ای را که به کار میبریم و نتایجی را که به دست میآوریم همه بخشی از یک روند فعال هستند که با اعتقاد شروع میشوند. اکنون برای این روند طرحی را در نظر میگیریم. به فرض شخصی خود را از انجام کاری ناتوان می‌بیند. مثلا فکر می‌کند دانش آموز ضعیفی است. اگر تصور مردود شدن را داشته باشد، تا چه حد می‌تواند از استعدادها و توانایی‌های بالقوه‌اش استفاده کند؟ مسلماً خیلی کم، زیرا قبلاً به خود گفته که هیچ چیز را نمی‌داند. او قبلاً به ذهن خود این پیام را فرستاده که آماده مردود شدن است. اگر کارش را با این تصورات شروع کند، چگونه تلاش خواهد کرد؟ آیا تلاش او مطمئن، پر انرژی و مناسب و سازنده خواهد بود؟ آیا تلاش او نشانه استعدادهای واقعی اوست؟ بعید به نظر می آید. اگر از شکست خود مطمئن باشید، چه دلیلی دارد که به سختی تلاش کنید؟ زیرا کارتان را با اعتقادی شروع کرده اید که ناتوانایی‌های شما را اثبات می‌کند. اعتقاداتی که دائما پیام‌هایی را به سیستم عصبیتان ارسال می‌کند تا به شکلی خاص واکنش نشان دهید. توانایی‌های کمی را به کار گرفته اید و کارهایتان نامطمئن و با تردید بوده است. خب نتیجه؟ احتمالاً نتیجه ناخوشایند. این نتیجه چه تأثیری روی اعتقاداتتان دارد؟ به احتمال زیاد اعتقادات منفی را تقویت می کند و دوباره این روند آغاز خواهد شد. پس این راه درستی برای رسیدن به موفقیت نیست. آنچه در اینجا به آن اشاره شد، دور زدنی باطل است. شکست است که شکست می آورد. افراد بدبختی که از زندگی دست کشیدند، آنقدر از خواسته هایشان دور افتادند که دیگر هیچ امیدی برای رسیدن به خواسته های خود ندارند. برای استعدادها و توانایی‌های خود هیچ تلاشی نمی‌کنند و نمی‌خواهند بفهمند که چگونه می‌توانند زندگی خود را بهبود ببخشند. با چنین کارهایی چه نتیجه‌ای کسب می‌کنند؟ البته نتایجی نکبتبار که حتی بیشتر از قبل اعتقاداتشان را در هم می‌شکند.
چوب‌های مرغوب به آسانی به دست نمی‌آیند. هرچقدر طوفان شدیدتر باشد، درختان محکم‌تر می‌شوند. حال به گونه‌ای دیگر به موضوع فکر کنیم. فرض کنیم آرزوهای بزرگی دارید و با تمام وجود معتقدید که موفق می‌شوید. اگر با چنین تصور روشنی کار خود را شروع کنید، چقدر از استعدادهای بالقوه خود را به کار می‌گیرید؟ احتمالاً زیاد. این بار چه تلاشی می‌کنید؟ آیا باز هم عقب می‌کشید و تردید دارید؟ البته که نه. بلکه هیجان زده شده و نیرو می‌گیرید. زیرا آرزوی موفق شدن را دارید و می‌خواهید پیشرفت کنید. نتیجه چنین تلاشی چه خواهد بود؟ احتمالاً نتیجه خوب و عالی و این نتیجه چه تأثیری بر اعتقادات و توانایی‌های شما برای ایجاد نتایجی بزرگتر در آینده خواهند گذاشت؟ این نتیجه برخلاف آن دور باطل است. در اینجا موفقیت باعث موفقیت بیشتر می شود و هر موفقیت اعتقاد و تحرک بیشتری برای رسیدن به موفقیت‌های بزرگتر است. آیا افراد مدیر و کاردان هم در کار خود دچار مشکل می شوند؟ البته. آیا همیشه اعتقادات مثبت ایجاد نتایج مطلوب را تضمین می کند؟ به هیچ وجه. اگر کسی به شما بگوید که فرمولی جادویی در اختیار دارد که ضامن موفقیت همیشگی است، بهتر است کیف پولتان را بردارید و در جهتی مخالف بدوید. تاریخ همیشه نشان داده که اگر فرد سیستم‌های اعتقادی نیرومندی را برگزیند، به اندازه کافی قدرت و تحرک پیدا خواهد کرد تا دست به انجام کارهای شایسته زده و سرانجام موفق شود. ابراهام لینکلن در چند انتخابات مهم شکست خورد، اما به توانایی خود برای رسیدن به موفقیت‌های بعدی اعتقاد داشت. او با تصور موفقیت به خود نیرو میداد و اجازه نمیداد که فکر شکست روحیه‌اش را خراب کند. سیستم اعتقادیش او را به سمت موفقیت سوق داد و آنگاه موفق شد و سپس تاریخ کشورش را متحول کرد. همیشه اعتقادی بزرگ برای موفق شدن ضروری نیست. گاهی افراد نتایج بزرگی را به وجود می آورند تنها به این دلیل که از مشکل بودن یا غیر ممکن بودن کاری بی اطلاع هستند. گاهی فقط بی اطلاعی کافی است. مثلا دانشجویی سر کلاس ریاضی به خواب رفت. پس از اینکه زنگ خورد و بیدار شد، نگاهی به تخته کرد و با عجله مسئله‌ای را که روی تخته نوشته شده بود در دفترش یادداشت کرد. او فکر می‌کرد که این مسائل تکالیف خانه هستند. به خانه رفت و تمام روز و شب را روی مسائل کار کرد، اما نتوانست حتی یکی از آنها را حل کند. با این حال برای حل آنها تمام هفته تلاش کرد و بالاخره توانست جواب یکی از آنها را پیدا کند و پاسخ صحیح را به استاد نشان داد. استاد تعجب کرد، زیرا آنها را به عنوان 2 مسئله غیر قابل حل ارائه داده بود. اگر آن دانشجو چنین موضوعی را می دانست، هیچگاه برایش تلاش نمی کرد. اما از آنجایی که نمی دانست آنها غیر قابل حل هستند، کاملا برعکس فکر می کرد که این مسائل باید حل شوند. بنابراین توانست پاسخ صحیحی برای آن پیدا کند. یکی دیگر از راه‌های تغییر باور داشتن تجربه‌ای است که خلاف آن را ثابت کند. یکی دیگر از دلایل برنامه عبور از آتش هم همین است. راه رفتن بر روی آتش آنچنان مهم نیست، بلکه این اهمیت دارد که کاری را انجام می‌دهند که قبلا نمی‌توانستند و آن را غیر ممکن می‌دانستند. اگر بتوانید کاری را انجام دهید که در گذشته فکر می‌کردید غیر ممکن است،
باعث می شود تا در اعتقاداتتان تجدید نظر کنید؟ زندگی پیچیده تر از آن است که فکر می کنیم. بنابراین اگر تاکنون نظراتتان را بررسی نکرده اید، اکنون آنها را بررسی کنید و تعیین کنید کدام یک را باید بپذیرید و چه عقیده ای را جایگزین کنید. سوال بعدی این است که آیا این شکل مقعر است یا مهذب؟ چه سوال احمقانه ای! این بستگی به این دارد که از کدام طرف به آن نگاه کنید. واقعیت آن چیزی است که ما فکر می کنیم. اگر اعتقادات و تصورات مثبتی دارید، خودتان آنها را به وجود آورده اید. اگر اعتقادات منفی دارید، باز هم خودتان آنها را به وجود آورده اید. عقاید بیشماری هستند که برتری را ایجاد می کنند، اما ما 7 عقیده را انتخاب کرده ایم که من فکر می کنم از بقیه مهمتر است. در فصل بعد به آنها می پردازیم. کتاب صوتی قدرت نامحدود اثر آنتونی رابینز به صورت رایگان از تیم ای پلاس تقدیم شما عزیزان می گردد.